بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. امروز ما شما درس ما را از سریز آفیس پکیج بخش اکسل خوش آمدید میگویم. شما تقریبا برنامه ورد را خلاص کردین. امروز انشالله از برنامه اکسل شروع میکنیم. خب برنامه اکسل از یک سریز MS آفیس پکیج، یک سریز آفیس پکیج از آفیس پکیج برنامه در دفترات استفاده میشه. اکسل برای چی استفاده میشه؟ اکسل برای های کلکیولیشن، برای محاسبات عالی استفاده می شود. اگر یک ورکشیت سیو کنیم با پسوند چی سیو میشه؟ X extra large sheet executable ways to open، طریقه های باز کردن اکسل. اولیه ای است که از طریق سرچ دوم ای است که ما میتونیم از طریق تاسک منیجر طریقه سوم می توانیم که از طریق چی باز کنیم؟ از طریق شارتکت. از طریقه چهارم از طریق استارت مینو. طریقه پنجم از طریق استارت. طریقه ششم از طریق تاسک بار. اول میم از طریق سرچ باز میکنیم برنامه اکسل. چه میم نوشته میکنیم اکسل نوشته میکنیم باز میشه. طریقه دیگه که داریم از طریق تاسک منیجر. دیگه میم سر تاسک بار ما کلیک میکنیم میگیم تاسک منیجر، یا آسان ترین طریقه میگیم از طریق کیبورد بیم کنترل شیفت اسکیپ. اینجا میایم در قسمت فایل، سر فایل کلیک میکنیم میگیم ران نیو تاسک و در این قسمت نوشته میکنیم اکسل. سر انتر کلیک میکنیم برام میاره اکسل. طریقه شارتکت میم رایت کلیک میکنیم در قسمت نیو میگیم نیو اینجا پیدا میکنیم چی ره؟ اکسل، مایکروسافت اکسل ورکشیت. سرزی کلیک میکنیم برای ما باز میکنه. با ما خوب باز کرد انشاءالله با شما هم باز میکنه. طریقه چهارم از طریق استارت مینو میایم دیگه سر ویندو کلیک میکنیم یا میایم هم تو سرزی کلیک میکنیم. از این طریق یا سرچ میکنیم یا دمیجا سعی میکنیم این اکسل سرزی کلیک میکنیم با ما اکسل باز میکنه. و بعد از این داریم استارت مینو استارت. اینجا که بیم سرزی کلیک کنیم اینا مثلا و
ویندو میگیم. از این طریق میایم اینجا اکسل که پیدا کردیم، سرزی کلک میکنیم، میایم پنت start. اینو استارت آمد، سرزی کلک میکنیم باز میشه. و بعد از او داریم طریقه پنجم، امی تاسک بار است. اگر بخوایم اکسل اپن کنیم در تاسک بار، از این طریق هم میتونیم. اکسل سرزی کلک میکنیم، میگیم پن تو تاسک بار. اینجا برای ما تاسک بار آمد، نال سرزی کلک کنیم باز میشه. اینی همون جای است که ما و شما با برنامه اکسل کار میکنیم. و در قسمت ما و شما خود آوردم خواندیم. اینجا هوم است، نیو است، میتونیم یک ورکشیت نو بگیریم، اوپن یک ورکشیت سابقه را میتونیم بیاریم، اکاونت و فیدبک و آپشن. انشاءالله ما و شما در جلسه های آخر میخوانیم. آل میایم در هوم، سر بلانک ورک بوک کلک میکنیم. در برنامه ورد که بودیم بلانک داکومنت بود، حالا بلانک ورکشیت داریم. این صفحه اکسل. در یک قسمت چیز را که سیو کنیم برای ما و شما کنترل اس یا سرزی کلک کنیم سیو میکنه. این خب معلوم دار اندو ریدو چیز است. این کویک اکسس تول بار است. اگر بخوایم دیگه نیو بیاریم، نیو اینا میتونیم بیاریم. این برای ما ناممون را برای ما نشان میده که نام می ورکشیت تان چی است. در این قسمت میتونیم هر چیز را سرچ کنیم. مثلا میگیم سیو اس، هر چیز است اینجا. اینجا ساین این کرده باشین و اینجا کپشن بتن است که مینیمایز، ریستور داون. اگر ریستور داون باشه مکسیمایز میکنه و کلوز بتن. اینجا شیت داریم، یک شیت، دو شیت، سه شیت بتونیم تا از 0 در یک ورک بوک از 0.255 شیت ما میتونیم بسازیم. اینجا انزر تگه بگویی، این میگه ورکشیت است، چارت است، MS اکسل است، او را برد نشان میده. که جوکه بگوییم، یعنی بیم سرزی کلک بکنیم، دلیت میتونیم امی شیت دلیت کنیم. اینجا اکسل است، کلی چیز آسان است، در کار کده میتونیم. اینجا رینیم میگه، اگه بخوایم یک نام برش بتیم میتونیم نستک بتیم اینجا نام برش، مشکل نداره، هر چیز را که بخوایم کده میتونیم. و بعد ازی داریم موو و کاپی، میتونی موو کنی یا یک کاپی بگیری، موو the end. و بعد ازی داریم ویو کود داشته باشه پرتیک شیت که در منوهای بعدی داریم میخوانیم تب و کالر. اگه بخوایی میره یک رنگ بتی، این رنگ باشه، سبز این رنگ باشه، هر چیز میتونین انتخاب کرده بتونین. هایت میتونین امی اگه دو سه تا شیت داشته باشین میتونین یکیش هایت بکنین. و بعد ازی داریم اینجا، از اینجا انشالله شروع میکنیم. هر کدام این فایل و انزرت چیزا رو چی میگه؟ مینو میگه. این قرق میبینین یک پلیت میگه، یک پلیت، دو پلیت، سه پلیت، چهار پلیت، 5 6 7 8 پلیت داریم. و اگه اینجا بیایم سر پیست چیزا کار کنیم، اگه نوشته کنیم نیم، اگه سرزی کلک ما باشه بگویم کت، اگه اینجا بیایم بگویم پیست، بر ما پیستش میکنه، از اوشه میگیره در اینجا انتقالش میده. اگه سر کپی کلک کنیم اینجا بیایم بگویم پیست، یک نقلش میگیره. اگه در این قسمت کنترل زد میگیم چند مرتبه پیش سر بره این. در این قسمت ایره بگیریم سرزی کلک کنیم وین، ایره بولد کنیم، ایتالیک کنیم، یک اندرلاین هم برش بتیم، یک بک‌گراند چیز هم برش بتیم، رنگش هم تغییر بتیم. و اگر در این قسمت بیاییم یک چیز دیگه نوشته کنیم، مثلا last name. در این قسمت سرزی کلک ما باشه بگویم فارمت پینتر. اگر بیاییم سرزی کلک کنیم امو شکل چیز را که دادیم در این برای ما میره. این را انشاءالله فهمیدین. اگر مشکل چیز داشتین نمی کامنت ها برای من بگوین، من براتون جواب میدم. در این قسمت داریم فونت یا شکل خط. در این فونت میتونیم یک فونت برای تعیین کنیم.
این رقم باشه، هر رقمی را که بخوایم میتونیم سرش کار بکنیم. وای بولد میکنه، زخیمش میکنه، ایتالیک کمک کجش میکنه، اندرلاین یک زیر خطی برش میده. اگه این قرار انتخاب کنیم بخوایم دای برش باردر بتیم، میایم سر کلیک میکنیم، میگیم باتم باردر، دای پایانش باردر باشه، تاپ باردر، دای بالای باردر باشه، چپ دراست باردر باشه، در چپ باشه باردر نباشه، آل باردر، در تمامش باردر بده. این کارا رو برای ما میکنه. در این قسمت بیایم فیل کالر، یک کالر میتونیم برش بدیم، یک بک‌گراند چیز. اگه بخوایم برش رنگ بدیم هر رنگ میتونیم بدیم. این رقم باشه میگیم. این اگه بخوایم بزرگش کنیم اینجا بیم مثلا این اگه مثلا بیایم نشته کنیم father، چی نشته کنیم father. اگه اینجا بیم سر دینا رو کلیک کنیم، پس اینجا بیم بگویم چی؟ اینجا بگویم بزرگش کو برای ما، بزرگش کو برای ما بزرگش میکنه. اگه بگویم کوچکش میکنه، ای برای ما ای خو ایره میبینین تاپ الاین برش میده، در بالا میبرشه، در بالای پایان میبره، در وسط میبرشه. هر کار کده میتونه. ایسو میبرشه، ای چرخش میده برش، انگل کلاک وایز در جهت عقرب ساعت. این رقم کارا را میکنن. این رقم برش جور میکنه. ای اندنت میده، ای اندنت و فاصله و داشت برده چیزا برش میده. ای ایسو میبره مرج. اگه اینجا بیایم اگه بخوایم این رو بگویم رپ تکست، خب رپ تکست میکنه مرج and center چیز میکنه برای ما. 10 تا یا 5 تا سلگ انتخاب کنیم، او را میتونیم مرج کنیم یا یک جایی کنیم. و انشالله جنرال و کرنسی و چیزا را و درس آینده میخوانیم. درس امروز ما هم قمی باشه. لایک فالو کنین، شیر کنین، انشاءالله ادامه میدیم.